بررسی جرم‌های جنگی در افغانستان، آن هم پس از سال 2003 میلادی، گام تازه دادگاه بین المللی هاگ. این سارنوال دادگاه بین المللی هاگ گفته است بررسی‌های نخستین نشان می‌دهند که در این سال‌ها جرم‌های جنگی پس از آمدن نیروهای خارجی به رهبری ایالات متحده آمریکا نیز انجام شدند. طالبان و حامیان خارجیش طی سال‌های مختلف دست به جنایات گسترده و بزرگی زده است. حکومت افغانستان در سال‌های اخیر برای ایجاد یک سیستم عادلانه عدلی و قضایی اصلاحات همه‌جانبه به وجود آورده است. اکنون مردم افغانستان انتظار دارد تا از مکانیزم‌های بین‌المللی جنایاتی که توسط گروه‌های تروریستی از جمله طالبان و حامیان خارجیش در افغانستان صورت گرفته مورد بررسی همه‌جانبه قرار گیرد. اگرچه تا کنون خواست این سارنوال برای آغاز بررسی جرم‌های جنگی در افغانستان از سوی دادگاه بین‌المللی هاگ پذیرفته نشده، اما کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان خواست این سارنوال را گام مهم برای تأمین عدالت و پایان دادن به فرهنگ مافیات در این کشور می‌داند. اطراف درگیر در افغانستان همشان دخیل بودند در ارتکاب بعضی از جرایم و ای براده محکمه است تا در رابطه تحقیقات بیشتر انجام بدن که موارد ادعایی که وجود داشته بر علیه نیروهای مخالف دولت و بر علیه نیروهای طرفدار دولت اینا را همش تحقیق بکنن. بررسی سارنوال دادگاه بین المللی هاگ روی افراد و گروه های خواهد بود که بر بنیاد ادعاها جدی ترین جرم های بشری را در هنگام جنگ ها انجام داده باشند. اما فیصله این دادگاه تا چی اندازه می تواند جنبه عملی داشته باشد؟ یک محاکمه بی‌طرف است، به هیچ کس ارتباط ندارد، به هیچ کشور ارتباط ندارد، فقط بی‌طرف است که طرفداری هیچ کسی را نمی کنه. از این خاطر اولین جانیانی که در اونجا محاکمه شد جرمنا بوده. باشندگان کابل هم از این تصمیم استقبال می کنند. هر کسی که این محکمه را حمایت میکنه ما از او به عنوان یک جوان افغان تشکری میکنیم و سپاسگزاری میکنیم. بسیار گپ خوب است. تحقیقات خود انجام بده در مورد کشتار غیر نظامی در افغانستان. ما از این محکمه استقبال میکنیم و این باید روشن شود که بعد از سال 2003 قتل مردم بیگناه افغانستان که ها دست داشتند. بررسی جرم‌های جنگی در افغانستان پس از سال 2003 میلادی در حال مطرح می‌شود که هنوز هم عاملان کشتار غیرنظامیان در دهه 70 به دادگاه کشانیده نشدند و عدالت انتقالی نیز تأمین نشده است. جلال میرزاد، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، کابل.